لذا خیلی سفارش شده نسبت به احترام به پدر و مادر که باید کاملا رعایت بکنیم. موفقیت پیدا نمیکنه جوانی که مادرش از اون ناراضی باشه، باباش از اون ناراضی باشه، خدای نخواسته تو زبونش تلخی باشه. آقایون دین ما دینی است که آمده به ما زبان شیرین یاد داده. خدا میدونه زبان شیرین خیلی مهمه. حیف نیست که ما آموزه های دینی رو بذاریم کنار، با زبان تلخ با هم دیگه حرف بزنیم. با زبان شیرین، با احترام، اینا خیلی مهمه. بچه تو میخوای صدا کنی با شخصیت صداش کن، با احترام صداش کن، تحقیرش نکن، پیش کسی کوچیکش نکن، بهش توهین نکن. جوونه، غرور داره، برمیگرده عکس العمل نشون میده. جوانم نسبت به پدر و مادر همینجور. این موازین رو کاملا مراعات بکنیم ها، عنایت کنن عزیزان. گاهی هم پدر و مادر عرض کنم که خیلی سخت گیرن. امام صادق یه پسری داشت به نام اسماعیل. صبحها که میشد بعد از نماز صبح امام میفرمود هر که قرآن بلده قرآن بخونه. قرآن بلد نیست ذکر بگه تا آفتاب بزنه. اسماعیل برای اینکه بره بگیره بخوابه صبح زود، بچه کوچیک، میگو بابا من وضو ندارم. امام فرمود وضو نمیخواد، دستتو به خط قرآن نزن، همینجور قرآن رو بگیر بخون. این راه اومدن با بچه است. چیزی که اشکال شرعی نداره سختگیری نکنید با بچه هاتون. علاقه داره فوتبال ببینه، سریال ببینه. چیزی که مجاز شرعاً سختگیری نکنید. اما جایی که حرامه، خط قرمز دینه، اونجا باید صرف بایستید و کوتاهی نکنید. اینا اثرات بسیار زیادی داره. حتی استادم جنبه پدری داره برای آدم. عنایت کنن. پیغمبر فرمود من علم شخصا مسئلتا فقط ملک رغبته. کسی که یه مطلب یاد شما بده، بی‌انصاف این بعضیا، یه مطلب یاد شما بده، یه مسئله یاد شما بده، مالک شما میشه. فقیل له یا رسول الله یبیعه، گفت یعنی آقا مالک میشه، میتونه بفروشه. فقال الله ولکن یأمره و ینها، میتونه امر و نهی بکنه بهش. بهار جلد 2 صفحه 44. نسبت به علما اساتید ما هستن، ما جیره‌خواران علما هستیم. اگر علما نبودن امروز ما هیچی نداشتیم. خدا میدونه، ممنون اونا باید باشیم، همش باید دعا بکنیم براشون. خواجه نصیرالدین طوسی داشت درس میداد رحمت الله علیه، به اسم سید مرتضی که میرسید میگو صلوات الله علیه. به شاگرداش میگو چرا اسم سید مرتضی میبرم، درود نمیفرستی؟ بعد میگو اونقدر این آدم بزرگه، گردن ما حق داره. سفینة البحار جلد 2 صفحه 227. حضرت یوسف علیه السلام که در مصر بود، برادرها خب قحطی شده بود تو کنعان و آذوقه نبود، گندم نبود، جو نبود، رفتن مصر. داستانش مفصل شنیدید، نمیخوام قصهشو بگم. بنیامین برادر مادریشو نگه داشت پیش خودش. به بنیامین گفت ازدواج کردی؟ گفت آره. گفت چطور دلت آمد منو گم کرده بودی در فراق من، دنبال لذات دنیا بری؟ بنیامین بهش گفت ان ابی امرنی، بابام به من گفت ازدواج کن. گفتم چشم، دستور بابام بود. فروغ کافی جلد 6 صفحه 3. آقا یک کسی آمد پیش امام صادق گفت یه پیش نمازیه، با پدر و مادرش با تندی حرف میزنه، تلخ حرف میزنه. پسر پیش نماز میشه خون؟ فرمود نه. اگر کسی با پدر و مادرش بد حرف میزنه پسرش نماز نمیشه خون، مگر این که توبه کنه و پدر و مادرش رو راضی بکنه. پیغمبر ما یه صحابی داشت، شما اسم این صحابی رو خیلی